خوب وارد بحث بشیم. بسم الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل على محمد محمد و آل محمد. و آل محمد. هفته گذشته ما فصل دوم رو صحبتش رو کردیم که بحث التزام به احکام شرعی بود. فصل اول بحث التزام به قانون بود که دیگه بحث در واقع درش انجام شد. فصل دوم بحث التزام به احکام شرعی بود که اصل وجوب التزام به احکام شرعی خیلی بحثی نداره، مهم اونجایی است که در واقع جواز مخالفت داده شده باشه، که گفتیم مواردی که در واقع قبل از اینکه فتوا صادر بشه می شود با دلیل مخالفت کرد، چه مواردیه که مثلا بحث تعادل ترجیح و تخصیص و تقیید و اینها بود. و بعد که وارد در واقع حکم داده میشه، اونجا هم مواردی که در واقع تزاحم باشه، باب تزاحم که واجبی رو باید ترک کرد ناچار، چون دو واجبیه که نمیشه هر دو رو انجام داد، یا بنابر مبنای آیون که ما درش مناقشه داشتیم روی قاعده اهم و مهم، آنچه را که مهم هست می شود فدای اهم کرد، و که خب اینم در جایی که علی مبنی القوم مواردی که مثلا اجازه داده شده باشه. این قلتی که شده بود این بود که صفحه بعد رو اگر بیارید، که در واقع این که شما میگید که شما باب تزاحم و قبول دارید و تو قاعده اهم و مهم مناقشه دارید، لذا بالا گفتید که هذا علی مبنی القوم، این اهم و مهم بر مبنای قومه که ما درش مناقشه داشتیم. فتأمل که گفتیم تو اون کتاب هم در واقع آدرس رو دادیم. این قول که این برمیگرده به همون، یعنی متزاحمه اینی هم که شما قبول کردید که جواز مخالفت با احده ما هست، اینم برمیگرده به همون قاعده اهم و مهم که شما درش مناقشه کردید. این قول یرجع تجویز للمخالفه فی المتزاحمین ایضا الی قاعده الاهم و المهم، اینم باز به قاعده اهم و مهم برمیگرده. و قد ناقشتم القاعده فی سعتها و شمولها لغیر موارد حفظ النفس، شما سابقا که در اون کتاب هم چاپ شده در این که قاعده اهم و مهم توسعه داشته باشه، به قول آیون تا گاو و ماهی پیش بره و هر جای اهمی با یه مهمی درگیر شد اون مهم رو فدای اهم بکنید. اینو شما قبول نداشتید، گفتید فقط جایی می شود مهم رو فدای اهم کرد که اون اهم بحث حفظ جان باشه، حفظ نفس باشه. اگر جایی طبق قرآن این چه اینه دیگه که همه جا وقتی محرمات رو میشماره میگه الا مذتررتم الیه، الا مذتروا الیه، بقیه جاهایی که اضطرار شده باشه، یعنی زنده ماندن با مثلا متوقفه بر این باشه که اینجا اکل میته بشه، اینجا مثلا فلان حرام انجام بشه. فقط در این موارد هست که قاعده اهم و مهم عمل میکنه، در بقیه موارد ما قبول نداریم. این اشکال که شد، ما هفته قبل اشاره کردیم، یه مقدار حالا تکمیلش داریم میکنیم. گفتیم که در واقع ما قاعده اهم و مهم رو فقط در مورد حفظ نفس قبول داریم، اما با به تزاحم با قاعده اهم و مهم خیلی تفاوت داره. تزاحم بین الواجبینه، یعنی دو تا واجب با هم تزاحم پیدا کردند. اهم و مهم هم واجبین رو در بر میگیره، هم واجب به حرام رو در بر میگیره. مشکل اصلی ما توی واجب به حرامه که بنابر قاعده اهم و مهم اون حرام مهم رو ما میتونیم فدای واجب اهم بکنیم، هر حرام مهمی رو ما میتونیم فدای واجب اهم بکنیم، که ما در این مناقشه داشتیم. گفتیم میشه همون در واقع حرف باطل قاعده تبریر که هدف وسیله رو توجیه میکند. هدف اگر واجب اهمی باشد، وسیله حرام مهمی باشد، به واسطه اون هدف اهم می شود این وسیله مهم رو انجام داد، مرتکب شد، هدف وسیله رو توجیه میکنه. که خب این قاعده تبریر و توجیه رو آیون
حالا بعضی هیچ کس قبول نداره، ولی در عمل کسانی که قاعده اهم و مهم رو میپذیرند ناچارند این هدف وسیله رو توجیه میکنند و بپذیرند. یعنی حرفشون ملازمه با این هست که حالا این بحثش بیشتر کسانی که علاقمند باشن، اون کتاب ما خدمت شما هست، آوردیم از مرحوم شهید مطهری، از حضرت آیت الله جوادی آملی، از که اینا مخالف هستند، از مرحوم آیت الله مصباح، از مرحوم آیت الله منتظری که اینها خلاصه نظراتی دارند، از حضرت آیت الله خرازی که صریحا دیگه این مسئله رو میپذیرند. به هر حال بحثش اونجا گذشته. مهم اینه که قاعده اهم و مهم، مشکل اصلی ما در دوران بین واجب و حرامه، اما در تزاحم دوران بین واجبینه و در دوران بین واجبین که ما مشکلی نداشتیم. لذا اصلا دوران بین واجبین اینجا ما کار دیگه ای نمیتونیم بکنیم. این عقلا ما مخیریم یا این واجب یا اون واجب رو انجام بدیم. حالا جالبه اگه کسی علاقه‌مند باشن اونجا کتاب بخونن، مثلا تزاحم بین الحرامین، ما گفتیم اصلا تزاحم بین حرامین معنی نداره، هر دوشو ما ترک میکنیم، اصلا حرام نباید انجام داد که ما یا اینو ترک کنیم یا اونو ترک کنیم. خب هر دو رو ترک میکنیم. اینکه اصلا تزاحم بین حرامین که اصلا معنی نداره که، یا تزاحم بین واجب و حرام که اصلا معنی نداره که، تزاحم فقط بین واجبینه که هر دو نمیشه انجام داد. خب دیگه اینجا آقایون گفتن که ولی مشکلی که حالا اینجا داره اینه که اهم رو اینجا آیا در تزاحم بین واجبین می شود گفت که مکلف باید اهم رو انجام بده، که ما در اینش اشکال داشتیم که حالا میبینیم. به لذا گفتیم قلتم لم نکن نناقش فیما اذا کان التزاحم فی غیر موارد حفظ النفس لکن من باب التزاحم. مرحوم آخوند آوردیم، ما مناقشه نداشتیم در جایی که تزاحم در غیر موارد حفظ نفس باشه، ولی از باب تزاحم بین الواجبین و دوران بین المحظورین از این باب باشه که دیگه ناچاره. گفتیم دوران بین محظورین مثل اینکه جنازه الان رو زمین افتاده، این جنازه رو اگه من دفنش بکنم ممکنه یه واجبی انجام داده باشم، ممکنه یه حرامی انجام داده باشم. اگر دفنش نکنم ممکنه یه واجبی رو ترک کرده باشم، ممکنه حرامی رو ترک کرده باشم. بالاخره چیکار بکنم من؟ اگه این انسان مسلمانی باشه دفنش واجبه، اگه انسان کافری باشه دفنش حرامه طبق نظر آقایون. اگر خب من الان اینجا چاره ای ندارم، بالاخره یا باید دفن کنم، مخیرم بین اینکه دفن بکنم یا نکنم، چون هر طرف احتمال وجوب و حرمت داره. این میشه دوران بین محظورین. گفتیم مثال خیلی در واقع ملموسش روزیه که احتمال عید فطر میره. اون روز اگه من روزه بگیرم ممکنه یه واجبی انجام داده باشم، ممکنه حرامی انجام داده باشم. اگه روزه آخر ماه رمضان باشه روزش واجبه، اگه روز اول ماه شوال باشه عید فطر باشه روزش حرامه و بس میشه دوران بین محظوره. البته اونجا راه احتیاطش اینه که آدم مثلا پاشه مسافت شرعی بره و مثلا روزشو بخوره، اون واز مندوحه‌ای داره. علی حال اینجا گفتیم ما مناقشمون در موردی که غیر حفظ نفس باشه لکن من باب التزاحم بین الواجبین باشه، در این مناقشه نداشتیم، یا دوران بین محظورین باشه. و هو آیا خون میفرماید فیما اذا کان کل واحد من الفردین فردا لموضوع العام و مشتملا علی المصلحه او المفسده المقتضیه الحکمه. هر یک از این دوتایی که الله با هم درگیر شدند، این دو حکمی که با هم در واقع تقابل پیدا کردند، هر کدوم فرد برای یک موضوع عام می باشه و مصلحت و مفسده که اصلا اون مصلحت اقتضای کرده که این واجب بشه یا اون مفسده اقتضا کرده که این حرام بشه، مقتضی حکمش هست. هر کدوم تابع مصلحت و مفسده خودشون. هر کدوم اینا دارای همه در واقع ویژگی‌های حکمساز هستند، به حیث لم یکن هناک مانع عن فعلیته فی کلیهما الا المزاحمه بینهما. هیچ مانعی در اینکه این حکمی که داره اینجا به وجود میاد فعلیت پیدا بکند وجود نداره، الا اینکه مزاحمی داره.
و الا اگر اون مزاحم نبود اینجا حتما واجب میشد یا حتما حرام میشد. یه مزاحمی اومده نذاشته این فعلیت پیدا بکنه. گفتیم مثل وجوب ازاله نجاست از مسجد، اگر من نماز واجب به گردنم نباشه اونجا وجوب ازاله نجاست از مسجد فعلیت پیدا میکنه، من این واجب فعلی میشه. اما چون مزاحم در کار اومده باید ببینیم که آیا وقت نماز موسع هست و من فرصت دارم برای نماز، خب اون موقع فعلیت پیدا میکنه ازاله نجاست از مسجد. اما اگر نه وقت نماز موسع نیست، مضیقه، اون وقت فعلیت پیدا میکنه اقامه صلات. به هر حال فالعقل یستقل حینئذ بالتخییر، در چنین وضعیتی عقل حکم میکند، جز مستقلات عقلیه است که عقل حکم میکند به تخییر ان لم یعلم اهمیت احدهما، اگر اهمیت یکی از این دوتا دانسته نشود، یا ان لم یعلم، اگر مکلف نداند کدام که از این دو اهمیت دارد مخیر میشه، و الا اگر بدون کدوم اینا اهمیت دارد یتعین الاهم منهما، که در مثال ازاله نجاست و اقامه صلات اونجا خب اهمیتی از این حیث مشخص میشه، چون ازاله نجاست از مسجد واجب فوریه، اقامه صلات نه واجب فوری نیست. شما به محض اینکه اذان گفتند واجب نیست واسید نماز بخونید، تا آخر وقت فرصت دارید، ولی به محض اینکه مسجد نجس شد واجب است که پاشید پاکش بکنید. پس ازاله نجاست واجب فوریه، اقامه صلات مدت داره، بنابراین اگر مدت نماز باقیه اون واجب فوری باید انجام بشه. اما اگر نه نماز زمان نداره نماز باید خونده بشه. خب پس ما در این مناقشه نداشتیم و انما ناقشنا، ما در این مورد تزاحم بین الواجبه مناقشه که کردیم این بود که شما این اهم رو از کجا میارید؟ وقتی شما گفتید در واقع اینجا عقل میاد میگه شما مخیرید، تخییر عقلیه، خب این ممکنه خلاصه اون مکلف نزد خودش یه معیاری داشته باشه، همون ترجیح بلا مرجحی که آقایون در فلسفه میگن دیگه، مرجحی در کاری که یکی از طرفین رو ترجیح بده. اینجا دیگه اهم خیلی. و انما ناقشنا فی انه اذا کان هذا الحکم العقلی المستقل دلیلا علی هذا الامر، اگر این حکم در واقع از مستقلات عقلیه است، این حکم عقلی مستقل دلیل بر این امریه که شما گفتید، فلماذا یکون ما هو الاهم فی نظر الشارع هو المتعین. شما گفتید و الا یتعین الاهم منهما، اگه اهمش معلوم شد اهم متعین میشه. میگیم از کجا شما دست اینو میگید؟ چون بالا شما گفتید فالعقل یستقل حینئذ بالتخییر، این حکم مستقل عقلیه، اهمش از کجا شما آوردید؟ اگه قراره که پای شرع در کار نباشه، پای نقل در کار نباشه، فقط حکم عقلی باشه، این اهم رو از کجا شما آوردید؟ یتعین الاهم منهما. بیانه، به این بیان ما از همون کتاب نقل کردیم دیگه. بیانه لو کان الدوران بین الواجبین، اگر دوران بین واجبین باشه، لکان واجبا علیه ان یختار احدهما به تخییر، این واجب عقلی است بر این شخص که یکیشون رو اختیار بکنه به تخییر، یکیشون رو بالاخره یکی از این دو واجب رو باید انجام بده، اجازه نداره هر دو واجب رو ترک بکنه، یکی از این دو واجب رو باید انجام بده، هر دو رو نمیتونه انجام بده، هر دو هم نباید ترک بکنه، یکیشو باید انجام بده. فیختار لا محاله ما یکون راجحا فی نظره و الاهم فی نفسه، مکلف اینجا میاد لا محاله اونی که در نظر خودش اهمه، در نظر خودش اولویت داره، اون رو انتخاب میکنه. و این کانه و غیر الاهم به حکم عقل و شرع، ولی اینکه ممکنه شما اگر بخواد اینو عقلی حساب بکنید ببینید نه این مختار این اهمیت عقلی نداشته یا حتی اهمیت شرعی نداشته. یک کسی هست، حالا مثالی که ما آوردیم یه قدری حالا چیز درش بکنیم،
یه کسی هست یه ماشین داره و الان تو بیابون میبینه که چند نفر گرفتار شدن، یک دو از دوستای دوره کودکیشن، دوره جوونیشن، یک دو تا هم خلاصه علمای بزرگوار و مراجع بزرگوار تقلیدن. خب این ممکنه بیاد اون دوستاشو سوار بکنه، از این بیابون و این گرما و این تشنگی نجات بده و خب این کی اومد الزامش کنه؟ نه، شما دوستاتو سوار نکن، اون مراجع و اون علما و اون اساتید و اونها رو سوار کن. عقل ممکنه ترجیحش این باشه، شرع هم حتی شاید ترجیحش این باشه، ولی این اینجا این دوتا واجب، یکی واجب نجات اون دوستاشه، یکی واجب نجات اون مثلا علما و مراجع. خب این دوتا واجب هست. این بیشتر به اون که أن ينقض الجميع فأي دلیل یوجب علیه أن ينقض الجميع دون صدیقه. چه دلیلی میاد بر عهده او بذاره که حتما بایستی اون جمع و نجات بدی، نه دوستتون؟ اللهم الا ان یقال ان العقلاء یذمون من فعل هذا، مگر اینکه بگی که عقلا مذمت میکنند که این شخصی که حیث قدم انقاذ فرد حتی لو کان صدیقه علی انقاذ جمع، مگر اینکه بگی اینجا در واقع یه مذمت عقلایی رو در پی داره که این اگر اومد یه نفر رو نجات داد برای دوستش باشه و گذاشت که یه گروهی مثلا هلاک بشن، این ناپسند از حیث عقلا. فتدبر. این خیلی بحث مهمی نبود، فقط می‌خواستیم اون اشکال رو ما پاسخ داده باشیم که این اون مناقشه‌ای که ما داشتیم در قاعده اهم و مهم به این نتیجه گیری ما لطمه نمیزنه. حالا اگه عزیزان نکته داشته باشند استفاده کنیم تا بعد وارد فصل سوم که مهمترین فصل بحث ماست بشیم انشالله. جناب آقای دیمستانی بفرمایید. سلام علیکم، خیلی ممنون. در مسئله اهم و مهم، چون اونجا نوشته فیختار لا محال ما یکون راجحا فی نظره. خب اینجا عموما یعنی حالا چطور ما مکلف تشخیص کنه، و اگر تشخیص کرده به خودی، رأی خودش، نگاه خودش، خودش، ممکن هم خلاف شرع و محدور هم میافته. چون مکلف چطور عموما چطور مکلف تشخیص کند این مهمیه این مهم نیست. حالا ممکن از طریق ملاکات در مهم و در اهم. خب ملاکات از کجا؟ ملاکات از احکام شرعی، ملاکات احکام شرعی از اوامر و نواهی دیگه شرعی. خب بس مکلف اینجا مکلف اینه از کجا میفهمه؟ خب اوامر و نواهی شرعی، ملاکات اهم، ملاکات مهم. خب خود اهم، خود مهم. بس ممکن زیاد در جاهای زیاد مکلف چیزهای تقدیم کند به عنوان اهم، اما حقیقتش اهم نیست. و حقیقت که در واقع علم خدا، یا مثلا چیزهایی تأخیر کند و حقیقتش اهم. بس نهایتاً مکلف همین افتاد در چیزی که خودش میخواد فرار کنه، به جای تقدیم مهم را تقدیم کرد و به جای تأخیر مهم
اهم را تأخیر کرد، چون نمیداند اهم و مهم واقعی و در بیش علم خدا. بس ما دیگه مثل این که نشد حالا دیگه بله افتادیم چیزهایی که میخواد فرار کنیم. بله ببینید، اگر شما در واقع در باره قاعده اهم و مهم میفرمایید که ما قاعده اهم و مهم رو گفتیم قبول نداریم و میگیم تنها هم که شما میفرمایید، ما میگیم که اگر ما یک حرامی رو بخوایم انجام بدیم برای اینکه یک واجبی ترک نشه، باید شارع اجازه داده باشه. ولی اینکه ما بخوایم بگیم هر جا اگه حرامی با واجبی درگیر شد ما تشخیص بدیم که واجب اهمه، اون حرام رو میتونیم انجام بدیم برای اینکه اون واجب اهم ترک نشه. این رو ما گفتیم که اونجا بحثشو کردیم، گفتیم شارع باید اجازه داده باشه. بله اگر واجب از اموری باشه که لا یرضی الشارع به ترکه، شارع مثل حفظ نفس که شارع راضی به ترکش نمیشه. اگر ما احراز کردیم که واجبی از واجباتی هست که لا یرضی الشارع به ترکه، شارع راضی به ترکش نمیشه، خب خود شارع اجازه داده، میگه حرم علیکم المیته و الدم و لحم الخنزیر و فلان و فلان و فلان الا ما اضطررتم الیه، مگر جایی که شما اضطرار پیدا کرده باشید به او، یعنی جانتون در خطر باشه، بخواید میته بخورید، بخواید مثلا این گوشتای حرام رو بخورید یا غذای حرام بخورید، اونجا جایزه. یعنی خود شارع اجازه داده که ما بیایم اونجا اهم و مهم بکنیم، خود شارع گفته حفظ جان اهمه. اما اینکه ما به تشخیص خودمون بخوایم اهم و مهم بکنیم، این تا وقتی مجوز شارع در کار نباشه. مثالی که من میزدم تو اون بحث میگفتم که شما یه موقعی هست الان مثلا شخصی داره غرق میشه توی در واقع استخر، شما الان توی اتاق دربسته هستید و نمیتونید، توانشو ندارید، دیوار جلوتون هست، نمیتونید بدون از نجات. خب اینجا چه اتفاقی میفته؟ اون واجب انقاذ غریق از عهده شما ساقط میشه، چون شما یه مانع تکوینی که اون دیوار باشه در مقابل شماست و نمیذاره شما برید و اون رو نجات بدید. خب حالا این زمین غصبی که فاصله بین ما و اون استخر شده، این یه مانع شرعیه که اونم لا تقصب، غصب رو مرتکب نشو. این یه مانع شرعیه. چطور مانع تکوینی تونست وجوب اون انقاذ غریق رو ساقط بکنه؟ مانع شرعی هم باید همینطور باشه، مگر جایی که شارع این مانع شرعی رو برداشته باشه، که میبینیم در مورد حفظ نفس این مانع شرعی و شارع برداشته. والا جایی اگر یه واجبی با یه حرامی درگیر شد، اون واجب از وجوبش ساقط بشه. چرا این حرام رو مرتکب بشیم؟ بگیم اون واجب ساقط میشه، مگر اینکه شارع گفته باشه اون واجب رو من راضی به ترکش نیستم و هر حرامی رو اگه شده مرتکب بشی که اون واجب ترک نشه. این بحثایی که ما اونجا داشتیم. اما در مورد تزاحم بین واجبین اگه شما میفرمایید، خب تزاحم بین واجبین که اتفاق میفته یه موقعی هست که این اهمیت و اولویت مشخصه، مثل ازاله نجاست از مسجد که چون واجب فوری هست، این در جایی که نماز فرصت داشته باشه اون واجب فوری اهمیت داره دیگه، چون فوری بودنش نشون دهنده اینه که نباید به تأخیر بیفته، پس اون مقدم میشه. اما جایی که این همچین اولویت هم در کار نباشه، یعنی مرجحات باب تزاحم به قول معروف در کار نباشه، این تأخیر عقلیه، خود این مکلف مخیره که هر کدومو که خواست انجام بده، این واجب انجام بده یا اون واجب انجام بده، مخیره. البته طبق نظر فلاسفه هیچ وقت ترجیح بلا مرجح که محاله، یعنی حتما یه مرجح نفسانی در کار هست که این الف رو انجام میده به جای ب، ولی دیگه این ترجیحی که خودش داده و الزاماً به عنوان مثلا یه اهم عند العقل یا عند الشرع نیست، جایی که این مشخص نباشه. خب فصل سوم، اقسام مزاحمت بین الاحکام المدنیه و الاحکام الشرعیه و تکلیف بی کل منها، یعنی این مزاحمت های اقسام مزاحمت بین احکام مدنی و احکام شرعی، بین قانون و فتوا، و ببینیم چند قسم ما داریم و هر یک چه حکمی پیدا میکنه.
خب ما اومدیم اول گفتیم ببینید یه بار قانون هست، ما خب قوانین رو باید نسبت به مکلفین بسنجیم دیگه، باید نسبت به مکلفین بسنجیم، نسبت به یه مکلف خاص، چون باز حالا بعد خواهیم گفت نسبت به افراد مختلف فرق میکنه. مثلا قانون اینی که ورود به دانشگاه برای خانم ها بدون با حجاب مثلا تو فرانسه یا تو کجا ممنوعه، خب این برای آقایون چه دخلی داره؟ وقتی من بخوام وارد دانشگاه بشم، من یه مردم بخوام وارد دانشگاه، اون قانون برای من مقابله تضاهمی پیدا نمیکنه با قانون شرعی وجوب حجاب، چون اصلا قانون وجوب حجاب که برای من نیست و لذا بعضی از قوانین اصلا ارتباطی به مکلف نداره. این یه دسته از قوانین، یه دسته قوانین ضد شرعی، قوانین مخالف شرعی در کشورها یه دستش ارتباطی به مکلف نداره نسبت به هر مکلفی. ممکن نسبت به مکلفه یه خانم این ارتباط داره، این تضاهم به وجود میاره، و این نسبت به آقایون نه. این قانون منع حجاب در دانشگاه ها نسبت به آقایون هیچ اختلاف شرعی و تضاهم جدول همین جدوله، ولی هر قانونی ممکنه نسبت به مکلفی توی یه بند از این جدول بگنجه، نسبت به دیگری در بند دیگری بگنجه. بنابراین ولی جدول همین جدوله. ببینید بعضی قوانین هست که ارتباط با مکلف نداره، مثلا به او ارتباطی نداره، ولی بعضی قوانین هست که ارتباطی داره. در واقع مبنای تقسیم بندی ما قوانین ضد شرعی، قوانین مخالف شرع که در کشورها هست ممکنه باشه، حالا ممکنه باشه در کشور اسلامی و غیر اسلامی هرچی، قوانین خلاف شرع که در کشورها باشه. بعضی از این قوانین نسبت به مکلف ارتباطی نداره، به او ربطی نداره، بعضی از قوانین به او مربوط هست. حالا اون قوانینی که به او مربوط هست یا راه چاره‌ای هم داره که هم بتونه قانون رعایت بکنه هم خلاف شرع مرتکب نشه، یا نه هیچ راه چاره‌ای نداره. اگر خواست قانونی عمل کنه باید خلاف شرع مرتکب بشه، اگه خواست به شرع عمل کنه باید قانون رو زیر پا بگذاره. ببینید به این ترتیب که ما تقسیم کردیم دیگه همه موارد رو شامل شد. هیچ چیزی، خدا حفظ کنه استاد ما آیت الله آزمایی جوادی آملی، ایشون میفرمود که تو هر تقسیم بندی که شما خواستید بکنید اینو برسونید به تقسیم بندی دوگانه، وجود و عدم، که دیگه شق سومی نداره دیگه، یا این هست یا نیست. اگر نبود یا این هست یا نیست، همینجوری دوتایی، یعنی همینجوری تقسیم بندی. و اگه ما از اول میگفتیم اینا 3 حالت داره، ممکن آدم شک کنه که شاید حالت 4می هم باشه، حالت 5می هم باشه، ولی وقتی ما دوتایی رفتیم جلو، همش بین وجود و عدم بود، دیگه شق دیگری تصویر نداره. لذا این جدولی که ما گفتیم ممکنه در ادامه باز تقسیم بندی بشه برای تصویر کرد، ولی تا اینجا همین 3 تا بیشتر در واقع به وجود نمیاد که ما راجع به هر کدوم از اینا حالا راجع به احکامش بایستی صحبت بکنیم. ببینید الفصل الثالث اقسام المزاحمه بین الاحکام المدنیه و الاحکام الشرعیه و تکلیف کل منها. لتصویر اقسام التزاحم بین الاحکام المدنیه و الاحکام الشرعیه یجب ان نلاحظ اقسام الاحکام المدنیه المخالفه للشریعه بالنسبه للمکلف. ما اگر بخوایم تصویر بکنیم تزاحم بین احکام مدنی و احکام شرعی، اقسام مزاحمت و تزاحم رو، باید بیایم ببینیم احکام مدنی و قوانین مخالف شرع نسبت مکلف این چند صورت پیدا میکنه. فنقول تنقسم القوانین المخالفه للفقه الى اقسام. قوانین مخالف شریعت، مخالف فقه، اینا چند قسم میشه. الف
القوانین التي لا تكون بینها و بین المکلف علاقتون، تکالیفی که هیچ ارتباطی به مکلف نداره. مثل چی؟ کمن الحجاب فی الجامعات به نسبت للرجال، این که در دانشگاه ها منع حجاب باشه، حجاب خلاف قانون باشه، قانون عدم حجاب در دانشگاه داشته باشیم نسبت مردان، دانشجویان پسر، آقایون اساتید، اینا که ارتباطی، خانمای اساتید یا خانمای کارمند یا دخترای دانشجو، اینا نسبتشون این قانون در واقع ارتباط به اونا پیدا میکنه. و الا اون آقایونی که کارمندند اونجا، یا آقایونی که استادند اونجا، یا آقایونی که دانشجو هستند اونجا، این قانون به اونا ارتباطی پیدا نمیکنه. پس این یه قسم از قوانین ضد شرع، قوانین خلاف شرع. و دست دوم نه، القوانین التي تكون بینها بین المکلف علاقه، قوانینی که بین اون قوانین و بین مکلف ارتباط هست، مربوط به مکلفه. و به ایضا تنقسم الی، حالا همین به که قوانینی که علاقه هست بین اونها و بین مکلف، خودش تقسیم میشه به دو قسم. یا راه چاره داره، میتونه جوری عمل بکنه که خلاف قانون هم نباشه و خلاف شرع هم نباشه، یا نه هیچ راه چاره ای نداره. بگه الف ما توجد للمکلف فیه عن تخلف الشریعه مندوحتون، برای مکلف یافت می شود که راه چاره ای برای اینکه تخلف شریعت هم نکرده باشه، طبق قانون که عمل میکنه مخالفت با شریعت هم نکرده باشه. کمن تعدد زوجات، قانون قبلا بحثو کردیم که تعدد زوجات ممنوعه. خب راه چارهش چیه؟ اینه که این مکلف بیاد از ثبت نام زن دومش بگذره، بگه نه اینو من نمیخوام قانونی ثبتش بکنم، من اینو نمیخوام مثلا امکاناتی یا حمایت‌های دولتی یا فلان که به مثلا همسر میرسه اینو من چشم‌پوشی بکنم. خب این هم اون در واقع شریعت رو رعایت کرده، یعنی مثلا زن دوم خواسته بگیره، اینو خب کاملا شرعی هم بوده اونو، و هم خلاف قانون مرتکب نشده. چون قبلا داشتیم که در واقع منع تعدد زوجات نمیگن که شما اگر زن دوم داشتی خلاف قانون مرتکب شدی و زندان و مثلا جریمه و فلان، نه، فقط دولت حمایت نمیکنه. حالا باز اگه فکر کنیم مثالهای بهتری برای این قضیه پیدا بکنیم شاید بهتر باشه، ولی فعلا این مثال رو ما آوردیم. ما توجد للمکلف فیه عن تخلف شریعه مندوحه، مثل چی؟ مثل قانون منع تعدد زوجات. والمندوحتو، حالا راه چاره‌ای که اینجا داره، اما غض و نظر زوج عن حقه فی الزوجة الثانیه، یا بیاد از حق خودش که میتونه زن دوم بگیره، حق شرعیشه، از اون چشم‌پوشی کنه، بگه نخواستیم زن دوم نخواستیم بگیریم. خب خلاف شرعی هم مرتکب نشده، خلاف قانونی هم مرتکب نشده. و اما غض و نظره للزوجة الثانیه اما یستحقه به اعتبار زوجته، یا اینکه بیاد از زن دومش اون چرا که به اعتبار زوجیت مستحقش هست که مثلا کمک هزینه مالی دولت بهش بده فلان، اینا از این چشم‌پوشی بکنه، یا بگه کلا من زن دوم نمیگیرم، یا بگه زن دوم میگیرم اما اون حمایت‌های دولتی رو چشم‌پوشی میکنم. به این ترتیب درسته این قانون ممکنه کسی بگه خلاف شرع، یعنی این شریعت میگه زن دوم و سوم و چهارم جایزه ولی قانون اینجا مثلا خلاف شرعه، ولی خب شخص میتونه هم قانون رعایت کرده باشه هم شریعت رعایت کرده باشه، دیگه زن دوم نگیره، یا اگه زن دوم گرفت از اون حمایت دولتی چشم‌پوشی بکنه. اینم پس مندوحه داره. قسم بعدی به مالا توجد له فی مندوحه، نه اونجایی که دیگه هیچ راه چاره ای نداره، یعنی یا باید قانون رو عمل بکنه یا باید شرع رو رعایت بکنه، قابل جمع نیست اینا با هم. اونم یه حالتی که حالا ممکنه. حالا پس این سه صورت شد. پسارت الاقسام و ثلاثه، پس
3 قسم شد. چرا؟ لکون تقسیم فی کل مرحله ثنایی لا یتصور غیر طرفیه. چون در هر مرحله که ما اومدیم اون الف و ب و این ب الف ب دوتایی بود دیگه، یعنی بین وجود عدم بود، یا تکون یا لا تکون، یا توجد یا لا توجد. در واقع بین وجود عدم دیگه لا یتصور غیر طرفیه. فتسیر و ثلاثتن بالحصر العقلی. پس اینجا حصر عقلی میشه دیگه، یعنی 3 تا بیشتر نیست. بله حالا مثلا ما لا تکون و بینه و بین المکلف علاقتون خودش ممکنه تقسیم بشه باز دوتایی بره جلو، یا ما توجد المکلف ان تخلف شرع مندوحه باز اون ممکنه خودش بره جلو. ولی تا این مرحله این 3 تا دیگه به حصر عقلی هست که این میشه اقسام القانون المخالف للشریعه. 1 ما لا تکون بینه و بین المکلف علاقه. 2 ما توجد المکلف فیه ان تخلف شریعه مندوحه. 3 ما لا توجد له فیه مندوحه. این 3 قسم. نکته ای که حالا گفتیم اینه که نسبت به مکلف ها، هر فرد مکلف ممکنه قوانین توی یکی از این 3 تا بگنجه، جا به جا بشه. نسبت به خانم مثلا قانون منع حجاب میاد توی 2 و 3، نسبت به آقایون میره توی 1. والذی ینبغی التنبه الیه قبل الدخول فی الاقسام و البحث فی احکامها. قبل از اینکه داخل این اقسام بشیم و در احکامش بحث بکنیم اینو توجه داشته باشیم. هو ان قانونا واحدا، یه قانون واحد، یمکن ان یندرج بالنسبت لفردن فی قسم و بالنسبت لفردن آخر فی قسم آخر. نسبت به یه نفر یک قانون، نسبت به یه نفر شاید در یکی از این 3 قسم بگنجه، نسبت به یه نفر دیگه در یه قسم دیگرش بگنجه. مثل چی؟ کمن الحجاب فی الجامعات، همین قانون منع حجاب در دانشگاه ها. فهو یندرج فی 1، یعنی اون که علاقی ارتباطی ندارد با مکلف، به نسبت للرجال، نسبت به مردان و زنانی که با دانشگاه کاری ندارن، نه کارمند دانشگاه هستن، نه استاد دانشگاه هستن، نه دانشجو هستن، به اونا ارتباطی نداره. و نساء اللاتی لا ترید الدخول فی ایت جامعه، زنایی که نمیخوان تو جامعه وارد بشن، نه دانشجو هستن، نه استاد هستن، نه کارمند هستن، خب اینا به اونا ربطی نداره. و نسبت به اونا، نسبت به مردان و نسبت به این زنها، این میره تو قسم 1 میگنجه. و یندرج فی 2 یا 3 او 3 به نسبت للنساء اللاتی ترید الدخول فی جامعه، نسبت به زنی که کارمند باشه یا دانشجو باشه یا استاد باشه، حالا یا تو 2 یا تو 3 گنجونده میشه. پس اینم ما متوجه باشیم که قوانین نسبت به افراد در هر یکی از این 3 تا دسته ممکنه گنجونده بشه. تا اینجا اگر آقایون باز نکته‌ای دارن بفرمایید. تقسیم بندی رو دیگه انجام دادیم، حالا بریم وارد در واقع حکم باب تضاهمش بشیم. السلام عليكم. علیکم السلام و رحمت الله. عفوا أنا فقط إشارة المشاركة لا أعرف أين ذهبت ولهذا تكلمت دون استئذان. عفوا. السؤال هو هذا التقسيم أنه المصلحة الفردية والمصلحة الجماعية أو المصلحة الذكورية والمصلحة الأنوثية على أي مستند استند؟ لأنني هكذا أنظر، يعني أنظر أنه الإسلام يراعي مصلحة المجموع العام. نعم إن هناك مصالح مباشرة مثال الحجاب عند النساء في الجامعات، هذا يمسهن مباشرة، ولكن هو في النتيجة يمس الرجال باعتبار عفة النساء، تنعكس على المجتمع الإسلامي، تنعكس على الرجل الذي عنده بنت، حتى لو كانت بنته محجبة سوف تتأثر بالأخريات. ومن هنا نجد أن المصلحة مشتركة. نعم قد تمس شخصا ما مباشرة، لكن في المجموع العام هي تمس المجموع العام وإن كان لم ينظر. فأتحفظ أو أتوقف عند
هذا التقسيم التجزئي لنساء ورجال أو فرد أو جماعات، مع فائق الاحترام والشكر. بله ببینید مثلا مثال همین قانون دانشگاه شما ببینید، این که منع حجاب در ورود در دانشگاه، آیا آقایون وقتی که دانشگاه بخوان وارد بشند، دانشگاهی که حجاب برای زنها درش ممنوعه، آیا اینجا برای آقایون واقعا دو تا حکمه، یعنی یکی واجب رعایت قانون یکی واجب رعایت شرع، با هم تضاهم پیدا میکنه؟ آیا یک آقایی وقتی میخواد وارد دانشگاهی بشه که حجاب برای خانم ها ممنوعه، او در واقع سر دوراهی قرار میگیره که یا قانون رو مخالفت بکنه یا شرع رو مخالفت بکنه؟ نه، او وارد دانشگاه میشه دیگه. این که حالا اونجا آیا به نامحرم نگاه بکنه یا نکنه اون دیگه جدای از این مسئله است. تو خیابون هم همینه، تو جای دیگه هم همینه که ممکنه به نامحرم نگاه بکنه یا نکنه، اون دیگه حکمش جداست. ولی اینکه وارد دانشگاه شدن و مثلا تو دانشگاه تحصیل کردن یا کار کردن یا تدریس کردن، استاد باشه، کارمند باشه، دانشجو باشه، به آقایش مشکلی پیش نمیاره براش که بخواد یا قانون رو رعایت نکنه یا شرع رو زیر پا بگذاره. نه، برای آقایون همچین حالتی پیش نمیاد. یا برای زنایی که نمیخوان تو دانشگاه کار بکنن، جای دیگه داره کار میکنه، یا اصلا خانه داره یا ارتباطی با دانشگاه نداره، نه دانشجو نه کارمنده نه استاده، این قانون برای او هم تضاهم با شرع رو پیش نمیاره. قانون خلاف شرعه. این که میگه زنها نمیتونن بدون حجاب وارد دانشگاه بشن خلاف شرعه. اما برای کدوم مکلف این تضاهم با شرع رو پیش میاره؟ برای اون خانمی که میخواد وارد دانشگاه بشه، یا کارمند یا استاد دانشجو، اون هست که یا باید حجابش رو کنار بگذاره یا قانون رو مخالفت کنه با حجاب وارد دانشگاه بشه. پس او هست که براش این تقابل پیش میاد. برای آقایون همچین تقابلی پیش نمیاد، برای خانمایی که کاری با دانشگاه ندارن همچین تقابلی پیش نمیاد. پس این تقابل در واقع نسبت به افراد مختلف میشه. به نحو کلی گاهی از اوقات قوانینی ارتباطی با مکلف نداره، یعنی اون قانون با یه قانونی هست مثلا در مورد کسانی که در کشور توی فلان رشته شغلی دارن کار میکنن، یه قانونی میذارن که مثلا خلاف شرعه، اینا اجازه ندارن مثلا که مثلا روزه بگیرن، اجازه ندارن چه بکنن مثلا. خب من اصلا شغلم اون نیست، بنابراین اون قانون ممکنه خلاف شرع باشه ولی با من ارتباطی پیدا نمیکنه، چون من اصلا شغلم اون نیست، ارتباطی با من نداره، راجع به فلان شغله یا مثلا چه هست این. یا مثلا حالا باز یه مثال ملموس، اینا که مثلا استخرها اینجا میبینید مختلفه دیگه. اون کسی که شغلش مثلا به عنوان نجات غریق کنار استخر وایسادن و مراقبت کردنه، خب این ملزمش میکنن که شما در استخر مختلط اونجا باید کار بکنی. خب این قانون برای او مشکل ایجاد میکنه، برای منی که کارم نجات غریق نیست مشکل ایجاد نمیکنه، ارتباطی با من نداره. بنابراین این تقسیم بندی بر این اساس ما کردیم که آیا اون قانون خلاف شرع به من مکلف ارتباط پیدا میکنه یا نه. اگر من مکلف، پس یه قسمیه که من مکلف ارتباطی پیدا نمیکنه، منو سر دوراهی قانون و شرع که یکیشو مخالفت کنم قرار نمیده، ربطی من نداره، مال یه گروه دیگه است، مال یه شغل دیگه است، مال یه جمعیت دیگه است. یا نه من ارتباط پیدا میکنه. اگه من مکلف ارتباط پیدا میکنه، یا راه چاره‌ای دارم که هم قانون و هم شرع رعایت بکنم، یا راه چاره‌ای ندارم. این تقسیم بندی هم ما از هیچ جا نگرفتیم چون کسی اصلا وارد این بحث نشده، این در واقع بحث ابداعی خود ماست داریم بحثش رو میکنیم. لذا این تقسیم بندی رو خود من در واقع پیشنهاد کردم. اگر شما ببینید جایی اشکال داره این تقسیم بندی رو اصلاح بکنید، ولی از جایی من نگرفتم این تقسیم بندی رو، خود من فکر کردم دیدم اینا رو میشه به این نحو تقسیم بندی کرد و در این چارچوب قرارش داد. اگر شما میبینید که جایی به این تقسیم بندی اشکال وارده، بفرمایید تا تقسیم بندی رو ما اصلاحش بکنیم، و الا این اصلا جایی بحث نشده که ما حالا بخوایم از اونجا مثلا این مطالب رو گرفته باشیم و اینجا نقلش بکنیم.
یا در قسمت اول اگر ما حجاب را دانشگاه نگیریم، مدارس بگیریم، در مدارس بچه ها که ولیشون در این حکم تکلیف ندارن، مستقیما به خانواده ربط نداره، ولی چون ولی هست بچه هم نمیتونه تنها خودشون قرار بدهد. والدین اینجا با اینکه مستقیما نیست، ولی از باب ولایت این کجا این تقسیمات ما قرار بدیم؟ خب نسبت به اون کسی که دختر بچه نداره، این میره تو قسم اول که ارتباطی باش نداره. آقایی که اصلا دختر بچه نداره، ارتباطی به اون نداره. نسبت به اون آقایی که دختر بچه داره ولی هنوز به سن مدرسه نرسیده، باز تو قسم اول میگنجه. نسبت به اون آقایی که دختر داره ولی بزرگه، دیگه مدرسه رو نیست، باز تو قسم اول میگنجه. ولی نسبت به اون آقایی که دختر بچه داره که مدرسه رو هست، اگر گفتیم که بله این واقعا مکلفه، قو انفسکم و اهلیکم نارا، نسبت به بچه هاشون هم تکلیف دارن، این خب میاد توی قسمت 2 یا 3 میگنجه. خب اگر که دیگه آقایون مطلبی ندارن، حالا باز من این بخش اولم چون این قسم 1 یعنی اون که ارتباطی با مکلف نداره خیلی ساده است، اینو بگیم بقیهش باشه برای جلسه بعد انشالله. قسم اول پس این احکام مخالف شریعت، قسم اولش که ارتباطی با مکلف نداره، مثل همون که قانون منع حجاب برای آقایون که هیچ چیزی نداره، خب این خیلی مشخصه که هیچ تضاهمی بین قانون و فقه پیش نمیاد، چون اصلا این دیگه هیچ تضاهمی نیست و خیلی مسئلهش مشخصه. هم باید قانون را رعایت بکنه مکلف، هم باید شریعت رو مکلف رعایت بکنه، هیچ درگیری هم با هم دیگه نداره. این خیلی روشنه. پس مالا تکون بین نکته داشتن آقایون. بله ببخشید استاد، بنده دست بالا گرفتم. خواستم در مورد مثالی که زدید یک چیزی اضافه کنم که فرمودید مثلا یک شخصی، یک مسلمانی وقتی اینجا مثلا تو اروپا زن دوم میگیره او رو ثبت نمیکنه، ولی یه راه دیگری هم هست که مطابق قانون اینجا که اون زنان میتونن باز هم مورد حمایت دولت قرار گیرن، و اون هم از بعضی غیر مسلمون ها شنیده بودم که میگن زنی که مثلا زن دوم یک مرد هست و مسلمونه، اینها معمولا خود را به عنوان زنی که تنها یعنی بدون شوهر یک فرزندی رو بزرگ میکنن، اینطور پرورش میدن، نشون میدن و قلمداد میکنن، اینطور ثبت نام میکنن، بعد دولت اونها رو هم حمایت میکنه. در مورد این که فرمودید مبنای اهل قوم، یعنی بکنم که اینجا مقصود چی هست؟ چون مثلا قوم قدیمی نمیتونه باشه، اونجا مبناها خیلی متفاوت بود با امروز. بله ببینید مبنای القوم که ما گفتیم یعنی بنابر الان شما وقتی برید میبینید که اغلب آقایون این قاعده اهم و مهم رو پذیرفتن. ما یه مقاله هم من دارم، حالا غیر از این که تو اینجا آوردیم، مقاله هم من دارم، یه کرسی نقدی هم برگزار کردیم توی قم که اینو من قاعده اهم و مهم اونجا نقد کردم و البته از اون برم آقایونی بودن که داور بودن، آقایون در واقع در مقابل ما بودن. جلسه خیلی مفصلی بود و جلسه خیلی علمی سنگینی بود. بله این قاعده اهم و مهم رو الان توی فقه قبول دارن ولی خب ما به اون اشکال فقهی داشتم، اشکال در واقع مبنایی داشتم، لذا این مبنایی که قاعده اهم و مهم رو در فقه تا به قول آقایون تا گاو و ماهی هر جا یه اهمی با یه مهمی درگیر شد ما مهم رو فدای اهم بکنیم، این رو ما درش مناقشه کردیم و تفصیل قضیه حالا توی اون کتاب که خدمتتون هست اونجا هست، اگر که مطالعه کردید و بعد با هم بحثی داشته باشیم اون. لذا من اینجا گفتم علی مبنی القوم،
علی مبنی القوم یعنی اگر یک بله اهمی با یه مهمی درگیر شد اون مهم رو حکم مهم رو میشه فدای اون حکم اهم کرد. بله یعنی در اصل این مبنای اکثر علمای معاصر بله قم هست. بله همینطوره. بله بسیار خوب. عرض می شود که ما لا تکون بین الحکم المدنی و المکلف علاقتون، اونجایی که بین حکم مدنی یعنی بین قانون و مکلف هیچ ارتباط و علاقه، قسم یک دیگه، فی هذه الحاله لا تنعقد تزاحم بین القوانین و الفقه بالضروره. خیلی بدیهیه، بالضروره منظور بالبدیهه هست، خیلی مشخص بدیهیه که در این حالت تزاحم بین قانون و فقه اصلا به وجود نمیاد، منعقد نمیشه. چرا؟ لکون القانون المخالف للفقه خارجون یا خارجن، درسته باید خارجن بکنیم، خارجن عن محل ابتلاء المکلف، چون قانونی که مخالف فقهه این خارج از محل ابتلاء مکلفه. قانون مثلا منع حجاب خارج از ابتلاء مکلفه، رجال و یا زنایی که دانشگاه کاری ندارن خارج از محل ابتلاعشونه. ولا یلازم التزامه به شریعه مع مخالفته للقانون، این که این ملتزم به شریعت باشه حجابش رو رعایت بکنه، این ملازم با زنی که حالا مثلا حجابش دانشگاه کاری نداره، این که حجابش رعایت بکنه این ملازمه نداره با مخالفت با قانون. نه اصلا دانشگاه نمیره، داره توی مغازه‌ای کار میکنه، داره توی یا اصلا خونه داره، این اصلا مخالفت، یا اصلا مرده، این ملتزم به شریعت بودنش مخالفت قانون رو ملازمه نداره. بنابراین فهذه الحاله خارج عن محل این حالت اصلا از محل کلام ما خارج، ما داریم در حالت تزاحم بحث میکنیم، این اصلا تزاحمی پیش نمیاد. پس قانون خلاف شرعه ولی خارج از محل کلام، خارج از محل بحث ما، این جایی تزاحم پیش نمیاره. ما داریم مبادی بحث کنیم که قانون خلاف شرع موجب تزاحم با در واقع شرع سلام میشه، اینجا تزاحم نمیاره. من خواستم فقط عرض کنم که در اعداد افرادی که همین موضوع جلو بحث می‌کنیم که لا تنعقد تزاحم بین القوانین و الفقه، مورد عجوزه یا برای خانم کهنسال بله. 4 تا 5 بذاریم که یه مقداری به بعد از ظهر ماه رمضان هم به استراحت آقایون خیلی لطمه وارد نشه. از هفته آینده انشالله کلاس رو 4 تا 5 داشته باشیم.